در دانشگاه دولتی باختر به نام ناصر خسرو با اشتراک وسیع عالمان و پروفسوران، آموزگاران و دانشجویان همایش در موضوع پیام پرزیدنت کشور مرامیم و دایر گردید. گفته شد که پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در پیام خود به مجلس عالی مملکت درباره پیشبرد سیاست داخلی و خارجی کشور و تامین پیشرفت ساحه‌های گوناگون از جمله صنعت، انرژتیک، کشاورزی، راه و نقلیات، سرمایه‌گذاری و رشد صاحبکاری، معارف و علم و فرهنگ، تندرستی و حفظ اجتماعی، مهنت و شغل اهالی، جوانان، ورزش و سیاحی و دیگر پهلوهای حیاتی جامعه اندیشه‌های جالب اظهار داشته وظیفه‌های مشخص را به میان گذاشتند. امروز هر یک فردی جامعه این پیام را سرمشق کار و پیکار خود قرار داده و با سبب دستور و سپارش‌های پیام سالانه سرور دولت نقشه چاره‌بینی‌های سازنده را تهیه و عملی می‌نمایند. هر سالی که پیام پیشوای معظم ملت ارائه می‌گردد از سال‌های قبلی با خصوصیت‌های خاص خود فرق کننده می‌باشد. یکی از مسئله‌هایی که در این پیام همچون مسئله کلیدی به شمار می‌رفت این مسئله معارف در سیاست دولتی مملکت ارزیابی می‌گردید و البته که طوری که پیشوای معظم ملت بیان داشتند در دوران صاحب استقلالی مملکت برای خوانندگان تحصیلات میانه عمومی، برای مؤسسه‌های عالی انشاءات‌های گوناگونی زمانوی ساخته به استفاده داده شد و شرایط خوبی تدریسگیری در مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی، مؤسسه‌های عالی تشکیل کرده شد. ساحه معارف و علمی مملکت در سیاست حکومت کشور از ساحه‌های کلیدی محسوب یافته نسبت رشد و نموی آن تدبیرهای ثمره‌بخش راه‌اندازی کرده می‌شوند. گواه این گفته‌ها ساختمان صدها مؤسسه‌های مکتبی و تا مکتبی، تشکیل مؤسسه‌های عالی کشور می‌باشند که به رشد باثبات ساحات گوناگون خواجگی خلق مملکت و آماده کردن متخصصان صاحب کسب ربط دارند. دانشگاه دولتی باختر به نام ناصر خسرو از زمره آن مؤسسه‌های تحصیلات عالی است که در تربیت همه‌جانبه جوانان آماده کردن متخصصان بلند اختصاص سهم ارزنده دارد. امروزها در 18 فاکولته دانشگاه دانشجویان زیادی در رشته‌های گوناگون خواجگی خلق به تعلیم و تدریس مشغولند که اهل عالمان و پروفسوران دانشگاه برای بلند برداشتن سویه دانش و صاحب کسب گردیدن آنها کوشش زیاد به خرج می‌دهند. امروز از جانب مؤسسه دولتی تعلیمی دانشگاه دولتی باختر به نام ناصر خسرو نقشه داخلی اداروی تهیه کرده شده است و در دایره نقشه تهیه شده میان آموزگاران و دانشجویان فاکولته‌های دانشگاه پیوسته ملاقات و واخوری‌ها، چاره‌بینی‌های علمی فرهنگی، کنفرانسیا‌ها با جلب وسیع آموزگاران و پروفسوران دایر کرده می‌شود و نگفته نماند که با مقصد اجرای بندهای نقشه چاره‌بینی‌های پیام همزمان در خوابگاه استقامتی دانشجویان دانشگاه پیوسته همین گونه چاره‌بینی‌ها با مقصد تربیت خودشناسی، با مقصد فهمانیدن همون ماهیت صلح و ثبات، تنظیم و آرامی وحدت سرتاسری در جمهوری تاجیکستان دایر کرده می‌شود. در همایش مذکور ذکر گردید که رهبر دولت جوانان کشور را قشر فعالترین جامعه و دوامدهنده کار و پیکار نسل کلانسال ارزیابی کرده تاکید داشتند که جوانان وطن دوست من بعد نیز با علم و دانش‌های زمانوی، کسب و هنرهای معاصر و سعی و تلاش نوجویانه خود برای رشد علم و اینواسیون و باز هم تحکیم بخشیدن نفوذ کشورمان در عرصه بین المللی سهمی ارزشمند گذارند. و مسئله دیگری که در پیام پیشوای معظم ملت همچون مسئله کلیدی ارزیابی می‌گردد این مسئله سیاست دولتی جوانان میباشد و پیشوای معظم ملت در پیام نوبتیشان از همون منبر بلند بیان داشتند که جوانان همچون آینده سازان ملت هستند و باید جوانان فرهنگ، تاریخ و انا همون یادگاری های تاریخی و انا همون تمام جبهه های منفعت های ملی را پشتیبانی نمایند، چون که آینده این کشور، آینده این دولت، آینده این خلق و این ملت در دست جوانان می باشد. همزمان در همایش ابراز گردید که هر یک فرد در جای خود در وظیفه خود می‌بندید برای رسیدن به هدف‌های معین گردیده و توسعه همکاری‌ها در ساحات گوناگون نقشه‌های سازنده را تحریزی کرده برای پیشرفت و گلگشکوفایی کشور عزیز صمیمانه مهنت نماید. ما باید به خاطر پیشرفت دولت صاحب استقلالمان، آبادی وطن عزیزمان و بهتر گردانیدن سطح و صفت زندگی مردم، مهیا کردن زندگی شایسته به هر یک ساکن کشور همیشه در جهد و تلاش باشیم. حسنزاده گلیزار، دلیر شریف، نمازلی ارگش، اخبار شهر باختر.